اما موضوع دیگری که میتونه خب شیت شما رو خیلی حرفه‌ای بکنه و شما میتونید از این کار تو شیتاتون استفاده کنید، بحث متریال تگ هستش. خب برای اینکه شما از متریال تگ استفاده کنید، من یک مدل خیلی ساده اینجا برای نمونه گذاشتم. یک دیوار لایه بندی شده با یک کف لایه بندی شده میخوام از متریال تگ استفاده کنیم. خب شاید شما بگید من میتونم از تکست استفاده کنم و میام به این شکل مثلا میام برای اینها نوشته میذارم، مثلا می‌نویسم آجر و مواردی از این قبیل تو کار خودم داشته باشم. خب اگه بخواید اینجوری استفاده بکنید، جاهای مختلفی شاید از این دیوار استفاده کرده باشید و میخواید هر بار این اصطلاحاً تایپ کردن متن رو باید تو کار خودتون انجام بدید. برای این کار ما کار حرفه‌ای‌تری که میتونیم انجام بدیم استفاده از متریال تگ هستش. از قسمت انوتیت من بیام اینجا قسمت تگ ها گزینه داریم، میرم متریال تگ. من اگه روی این گزینه کلیک بکنم، تو محیط دو بعدی که خب خیلی راحت شما میایید لایه های مختلف دیوار یا هر چیز دیگری که دارید رو میاد به این شکل به راحتی براش تگ گذاریش رو انجام میدید. حالا ممکنه اون تگ ها به فارسی باشن و ممکنه هم به انگلیسی باشد. بذارید من بعضی از اینها تگ گذاری کنم، یا مثلا این لایه آخر که جیپسوم یا همون گچ هستش این هم، یا مثلا بذارید این قسمت بیام بزنم اسکیپ بزنم، دوباره متریال تگ میام اینجا رو جیپسونم کلیک لازم انجام میدیم و این شکلی متریال تگ رو میذاریم. حالا متریال تگ از کجا خونده میشه؟ شما اگه روی دیوار مد نظر کلیک کنید، قسمت ادیت تایپش بیاید، در قسمت استراکچر اینجا شما متریال هایی دارید به عنوان لایه های مختلف. روی هر کدوم از اینها اگر کلیک بکنید میبینید که علاوه بر اینکه نام دارن، در قسمت دیسکریپشن هم یک چیز اینجا نوشته شده براش. این دیسکریپشن همون چیزی است که متریال تگ میخونه. اگر الان نام انگلیسی باشه و اینجا من به فارسی من بزنم گچ، حالا به فارسی من اینجا نوشتم گچ و این اگر الان اوکی بکنم، اوکی و اوکی، اینجا میبینید جیپسون وال تبدیل به گچ میشه، یعنی اونجا اون چیزی رو میخونه که تو دیسکریپشن نوشته شده. خب شما تو محیط سه‌بعدی میتونید کار رو انجام بدید. بذارید من یک شیت رو اینجا اول باز بکنم، نیو شد، همین آیک هم که باشه کفایت میکنه. من الان همین آیک رو میارم اینجا تو کار خودم استفاده میکنم. حالا من اون تنظیمات کراپینا رو انجام ندادم، بذارید من تنظیمات کراپش هم انجام بدم که کار کوچیک‌تر بشه، یه مقداری بتونیم بهترش استفاده کنیم. خب روی کراپ این حالت ویوش خط دورش هم بردار بزنیمش اینجا. شما میتونید از کارتون سکشن هم بزنید. من سکشن رو اگر فعال بکنم مثلا یه سکشنی به این شکل میتونم داشته باشم و اینجا هم حالا بیام اول رات فاین بذارم، اگه خواستید حالا رو شید هم میزنید که رنگ بندیش هم فعال بشه. دوباره از همین متریال تگ هم میتونم اینجا استفاده بکنم، متریال تگ بیام و برای کار خودم اینجا بزنم تو کار خودم. خب جاهای مختلف، حالا لایه های مختلف رو میتونم تو کار خودم بیارم. بذارید بیام دوباره متریال تگ روی مثلا گچ. خب اینم شما میتونید توی شیت خودتون اضافه کنید. من بیام تو قسمت اینجا آی1 و سکشنی که اینجا استفاده کردیم اینجا سکشن، یا فرقی نمیکنه. گفتم اگه شما بخواید اینجا پیداش نکنید میاد تو قسمت ویو و دنبال سکشنتون میگه سکشن 1 میاد و این هم استفاده میکنید. اما یه نکته در خصوص سه‌بعدی، اگه شما بخواید از متریال تو محیط سه‌بعدی استفاده کنید، من بیام تو انوتیت میبینید متریال تگ ارور میده، میگه که ویو شما قفل نیست، یعنی که باید ویو شما در یک زاویه‌ای باشه، قفل بشه، سیو بگید ازش و بعد من بتونم از متریال تگ یا کینوت ها استفاده کنم. حالا جلوتر به کینوت هم میرسیم. خب من یک زاویه درستی رو از کار خودم در نظر میگیرم. فرض کنید این زاویه درسته. من میام از قسمت 3D از این 3D دوپلیکیت میگیرم. دوپلیکیت ها جلسه قبل داشتیم. من اینو دوپلیکیت میگیرم و اسمش هم عوض میکنم، همون حالا سه‌بعدی متریال تگ. خب حالا من میام اینجا از کار خودم باید یه اصطلاحاً سیو لاک بگیرم. این گزینه که این پایین هست روی این گزینه میزنم، نوشته سیو اورینتیشن اند لاک ویو، میگه این زاویه دید خودتو اینجا قفل بکن. من روش کلیک میکنم، ببین الان قفل شد، حالا قفلم ظاهر شد. من اگر شیفت بگیرم ببین امکان تغییر نیست، زوم این زوم آوت میتونم داشته باشم ولی تغییر زاویه نمیتونم داشته باشم. حالا کراپ هم میتونم بزنم که میتونم حالا کنترل بیشتری روی کار خودم داشته باشم. خب من کراپ برمی‌دارم. الان اگر بیام قسمت انوتیت، بیام قسمت متریال تگ، میبینید کار میکنه. فقط یه نکته، دیواری که من الان دارم یا کفی که دارم فقط داره روش میشناسه، اینجا که لایه هاش دیده نمیشه. برای این موضوع دو تا راه حل دارید شما. یک، شما بیایید سکشن باکس رو فعال کنید. من سکشن باکس رو فعال میکنم و یه مقدار مثلا میرم جلو. ببینید لایه ها الان اینجا داره به من
نمایش داده میشه. در این حالت اگر الان متریال تگ رو بزنید، ببینید روی هر کدوم از اینها بیایید، میتونید برای خودتون اون تگ های مورد نظرتون رو برای کار خودتون استفاده کنید، یا حتی برای کف کار. حالا اینجا دیسکریپشن احتمالاً نداره که الان از سوال هستش، من روی موردهایی بیام که مثلا حالا متریال تگ بیارم که دیسکریپشن داره. اگه دیسکریپشن داره به من اینجا نمایش میده. ببینید متریال تگ رو تو کار خودم میتونم اینجوری استفاده کنم. و الان اگر بیام توی شیت بندی خودم و این 3D متریال تگ رو بیارم تو شیت خودم، میتونم این مورد داشته باشم. خب یه راه حل این بود. یه راه حل دیگه این که شما، حالا من این سکشن باکس رو بردارم، ببینید سکشن باکس رو تیکشو بردارم، خب دوباره میریزه به هم چون اون حالت سکشن رو نداره. متریال ها رو هم با کلید اس ای کیبورد همه انتخاب پاک یک حالت دیگه استفاده میکنم. ولی بحث کریت پارت کردن این است که ما خب تو قسمت دیوارها و کفها قبلا بهش اشاره کردیم. برای این موضوع شما یا دیوار یا کف خودتون انتخاب میکنید. از قسمت مودیفای ما یک گزینه‌ای داریم به نام کریت پارت. من روی این کلیک میکنم، ببینید این به صورت لایه لایه به شما نمایش میده. حالا اگر همینجا متریال تگ بزنید بر شما کار میکنه، میبینه. اگر بخواید خیلی حرفه‌ای تر هم نشون بدید، کافی همه اینها رو انتخاب بکنید. بذارید من بیام اینجا، همه این دیوار، همه لایه ها با هم انتخاب و گزینه شو شیپ هندل رو براش انتخاب میکنم. حالا من اگر هر کدوم از این لایه رو انتخاب کنم، ببینید به این شکل میتونید براش لایه ها رو کنترل بکنید و بیارید پایین که حالا هم از لحاظ نمایشی و بصری براتون جالب تر میشه و هم از نظر حالا متریال گذاری خیلی راحت میتونید براش متریال تگ ها رو بذارید. برای کف هم همینطور، من روش کلیک میکنم، کلید پارت میزنم که این فعال میشه. حالا دوباره میام شو شیپ هندل رو براش فعال میکنم و به این شکل خیلی حرفه‌ای تر میتونم حالا لایه‌های مختلف رو. از این من بگم این کار فقط حالت نمایشی داره و روی متری کار ما اصلا تاثیری نداره و مدل ما رو هم خراب نمیکنه. و اگر شما مثلا تو یک ویو دیگه ببینید این ویو درسته، اوکی، کار مشکل نداره. من عمدن یک کپی یا دوپلیکیت از ویو خودم گرفتم. الان میام اینجا از قسمت متریال تگ دونه دونه اینها رو میام متریال گذاریشون تگ گذاریشون رو براش انجام میدم. اینجا به این شکل، این هم به این شکل، اینها هم همینطور. حالا میتونن همینجا باشن، میتونن همینجا به این شکل هم اتفاق بیفته. این علامت سوال داشت به خاطر اینکه چیزی نداره تو دیسکریپشن، چیز خاصی در نظر گرفته نشده. میام توی شیت خودم، اگه بیام اینجا شیت خودم که قبلا آوردم آپدیت شده دیگه، به این شکل داره کار من رو توی شیت خودم نشون میده. حالا اگر به فرض مثال این ویو رو خواستید این حالت دیوارش رو ریست بکنید، کافی که یکی از لایه‌ها رو انتخاب بکنید و رو گزینه دیلیت بزنید و اون حالت پارت از بین میره و به حالت عادی خودش برمیگرده. که اگه این کار کنید خب دیگه شما دیگه متریال تگ هم تو کار خودتون نخواهید داشت که خب بستگی داره که شما نیاز دارید این لایه‌ها به این شکل نمایش داده بشن یا نه.